شنودن در نفرد اصل جدیده احساس پره مانو بینه خبر رو برداشتی؟ نه فرات من از کجا؟ مغازه بری سه خرچنگ ماهی مرکب بفرمایید. بفرمایید گل اثر با ستاره در برای دختر خانومیه بفرمایید اینا برای دختر خانومی هم اینا برای دخترم نگاه کن این برای دخترم گل اثر با صدق این با صدق شنودن در نفرد ماما دود بیار نگاه بکنیم اگر این شکلی گیرمون نماند در همین هست اون یا خود گوشاره سلام خسته میگو هست، ماهی هست، خرچنگ هست، صدف هست، ماهی مرکب هست. فقط تو میکشه درست کنید. فقط تو میکشه درست کنید. چشمون بندازن هیچ بریش روش نخورن طبیعی گیرم که صدف مرغای اصل جدیده اینگاه این صدف مرغای جدیده در رای با هنم مشکی هنم خرده نقشه هنم داری هنم مشکی هنم خرده احساس پره
یه سرویس یه سرویس رایان رایان الو شيخ وشاس بخير يا سكوت مكرم Yüzlerinde
Pode manter, peraí.